دعوا با خامنه‌ای سر مرجعیت شیعه بالا گرفت. زمزمه های زیادی شنیده میشد که منتظری به عنوان مجتهد علم باید جانشین آیت الله عراقی و مرجع شیعیان اعلام بشه. همین کافی بود که خامنه‌ای حملاتش رو به منتظری شروع کنه و تندروهای وابسته به بیت خامنه‌ای فرمان حمله به خونه منتظری رو اجرا کنن. این داستان پرپیچ و خم از زندگی سیاسی حسین علی منتظریه، کسی که دوره پهلوی توی زندان و تبعید بود. بعد انقلاب 57 هم سرنوشتش شد حصر و قتل. توی این ویدیو همراه ما باشید تا بیشتر با حوادث مهم بعد انقلاب و قائم مقام عصر شده خمینی آشنا بشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. بعد انقلاب 57 نفر دوم جمهوری اسلامی حسین علی منتظری بود. همه فکر میکردن بعد خمینی رهبر منتظریه، یار و صحابی نزدیک خمینی که از سال 1340 پشتیبانش بود. همپای خمینی علیه حکومت پهلوی مبارزه کرد و سالهایی رو هم در زندان و حتی تبعید گذروند. 2 دهه بعد انقلاب هم حصر سهم منتظری شد، از انقلابی که برای پیروزیش هیچ کوتاهی نکرده بود. دهه 70 وقتی که اختلاف بر سر مرجعیت شیعه بالا گرفته بود، منتظری توی این سخنرانی حسابی به خامنه‌ای حمله کرد. اول درباره ویژگی‌های لازم برای ولی فقیه صحبت کرد و تأکید کرد که ولی فقیه باید علم باشه و افقه، یعنی توی علم فقه بهترین باشه و در نتیجه رساله احکام داشته باشه. خامنه‌ای رساله نداشت و منتظری صراحتاً گفت که خامنه‌ای در حد مرجعیت نیست. حتی مرجعیت خامنه‌ای رو مبتذل کردن مرجعیت شیعه دونست. نیست ایشون در حد مرجعیت، حقم نداره فتوا بده، بیرون در رسی. بنابراین مرجعیت شیعه رو مبتذل کردن، بچگانش کردن، با 4 تا بچه اطلاعاتی که راه انداختن. اینا مصیبت هایی است که ما توی کشور می‌بینیم. خدایا به حق محمد و آل محمد. این حرفا به قدری تیز بود که خامنه‌ای نتونست هضمش کنه. بسیجی‌ها و به قول منتظری 4 تا بچه اطلاعاتی روز بعد میریزن جلوی در خونش، شعار میدن، روی در و دیوار خونش شعار نویسی و توهین میکنن. روز بعدش هم به کلاس درسش توی حوزه حمله میکنن و همه جا رو به هم میریزن. حتی بعضی معتقدن یه عده دنبال کشتن منتظری بودن که با دخالت نیروهای امنیتی قائله بعد چند روز ساکت میشه. دستور حصر خانگی منتظری از بالا صادر میشه. با همسرش توی خونه میمونن. حق ترک کردن خونه رو نداشتن. حق رفت آمد با کسی رو نداشتن. جز فرزندانش هیچ کسی حق نداشت اونا رو ببینه. این دعوای خامنه‌ای و منتظری از 3 سال قبلش شروع شده بود. وقتی که عراقی مرجع شیعیان دیماه 73 فوت شد، بحث بر سر جانشینش بود. هر گروه سیاسی یه بیانیه‌ای میداد و اسم چند تا از آیت الله ها رو به عنوان مجتهد عالم و مرجع قابل تقلید اعلام میکرد. علی خامنه‌ای تو لیست جامعه مدرسین بود. طبیعتاً اما یه عده معتقد بودن که بهترین گزینه برای جانشینی عراقی منتظریه. خامنه‌ای بعد مرگ عراقی بلافاصله توی سخنرانیش منتظری رو منفور و خائن خطاب کرد. اسمی از منتظری نبرد، اما همه فهمیدن منظورش منتظریه. بعد این سخنرانی بلافاصله یه عده از تندروهای هوادار خامنه‌ای به خونه منتظری حمله کردند. این کش و قوسا ادامه داشت تا اینکه 3 سال بعد و بعد این سخنرانی منتظری به حصری 5 سال فرستاده شد. در حقیقت حصر منتظری تو دهه 70 محصول عزل اون از قائم مقامی رهبری تو دهه 60 و طرد شدن اون از طرف روح الله خمینی بود. انقلاب که پیروز شد، بی برو برگرد همه منتظری رو جانشین خمینی میدونستن. حتی سال 64 مجلس خبرگان منتظری رو به عنوان قائم مقام رهبر انتخاب کرد. منتظری این سمت رو با اکراه قبول کرد، هرچند که جایگاه قائم مقام رهبری بنیان قانونی هم نداشت. خمینی مخالف بود. این رو در نامه سال 68 هم صراحتاً میگه.
نامه‌ای که 8 فروردین می‌نویسه و در روزنامه‌ها منتشر میشه. در این نامه خمینی استعفای منتظری از قائم مقامی خودش رو قبول میکنه و برای چندمین بار از اهالی بیت منتظری و به طور روشن سید مهدی هاشمی انتقاد میکنه. کسی که اعدام اون شاید نقطه شروع رو در روی خمینی و منتظری بود. سید مهدی هاشمی پاسدار بود و روحانی، برادر سید هادی هاشمی داماد منتظری. سید مهدی و سید هادی از نزدیکان منتظری بودن، البته سید هادی خیلی نزدیکتر، یه جورایی دست راست منتظری. سید مهدی اولین مسئول واحد نهضت‌های آزادی بخش سپاه پاسداران بود. قبل انقلاب هوادار خمینی و مبارزی علیه حکومت پهلوی بود. تیر و شهریور سال 66 سید مهدی در دادگاه ویژه روحانیت محاکمه شد. متهم بود به قتل 8 نفر قبل و بعد انقلاب. اما در فضای رسانه‌ای اون موقع ماجرای مکفارلین یا ایران کنترا به عنوان جرم سید مهدی بیشتر مطرح می‌شد. ماجرا از این قرار بود که خرداد سال 65 مکفارلین مشاور ریگان رئیس جمهور آمریکا با گروه همراهش به ایران اومد تا درباره آزادسازی گروگان‌های آمریکایی و خرید اسلحه از آمریکا و اسرائیل مذاکره کنند. توی این مقطع ایران درگیر جنگ با عراق بود و جمهوری اسلامی شدیداً با کمبود تسهیلات جنگی مواجه شده بود. این قرار مخفیانه مذاکره بین طرف ایرانی و آمریکایی بدون اطلاع مجلس شورای اسلامی و بقیه نهادهای دولتی و امنیتی ایران بود. اکبر هاشمی رفسنجانی گرداننده اصلی این مذاکره بود و البته با تایید خمینی این مذاکره را پیش می برد. 1 ماه بعد از سفر مکفارلین به ایران، منوچهر قربانیفر دلال اسلحه متن مکاتبات خودش با محسن کنگرلو نماینده هاشمی رفسنجانی و مشاور امنیتی میرحسین موسوی نخست وزیر رو برای بیت منتظری میفرسته. اینطوری میشه که ماجرای مذاکره مقامات ایرانی با آمریکایی‌ها برای خریدن اسلحه لو میره. منتظری از این موضوع خیلی ناراحت و عصبانی میشه. اول اینکه به عنوان قائم مقام رهبر اصلا از این ماجرا خبر نداشت. دوم اینکه کاملا مخالف این تصمیم بود. اون میگفت من مخالفم که بریم از اسرائیل اسلحه بگیریم بیایم با عراق بجنگیم. مخالفم که از دشمن مسلمونا اسلحه بخریم و بیاریم با اون با مسلمونا بجنگیم. نامه‌هایی رو که قربانیفر برای منتظری فرستاده بود، سید مهدی هاشمی 5 ماه بعد یعنی در آبان 65 در اختیار روزنامه الشراع لبنان میذاره و این ماجرا رو افشا میکنه. بلافاصله سید مهدی هاشمی رو دستگیر، محاکمه و نهایتاً 6 مهر 66 اعدام میکنن. همین موضوع باعث کدورت بین بیت خمینی و منتظری میشه. رو در رویی ها اوج میگیره و اختلاف ها یکی یکی خودشون رو نشون میدن. کشتار سال 67 نقطه عطفی توی اختلاف منتظری و خمینی بود. منتظری به این قتل ها شدیداً اعتراض میکنه. این کار رو گناه و حتی جنایت میدونه. لابد این فایل صوتی رو شنیدید. بزرگترین جنایت به جمهوری اسلامی شده و در تاریخ ما رو محکوم میکنه به دست شما انجام شده و شما رو در آینده جزء جنایتکاران تو تاریخ می‌نویسن. این فایل صوتی سال 95 منتشر شد از طرف بیت منتظری. 1 ساعت بعد از انتشار تحت فشار نیروهای اطلاعات مجبور شدن فایل رو از روی کانال تلگرامیشون حذف کنن، اما فایده نداشت چون همه جا پخش شده بود. این فایل صوتی جلسه منتظری با اعضای هیئت مرگ بود. اما ماجرا از چه قرار بود؟ ایران و عراق 27 تیر ماه 67 قطعنامه 598 شورای امنیت سازمان ملل رو پذیرفتن و جنگ بین این 2 کشور بعد از 8 سال رسما تموم شد. اما 6 روز بعد سازمان مجاهدین خلق ایران با کمک صدام و ارتش عراق از مرز قصر شیرین به ایران حمله کرد و تا 44 کیلومتری کرمانشاه پیش اومد. اسم این عملیات فروغ جاویدان و شعارش امروز مهران فردا تهران بود. در پاسخ به این عملیات و برای دفع اون عملیات مرصاد توسط نیروهای ایران شکل گرفت. پاتک ایران موثر بود و مجاهدین نتونستن پیشروی کنن. توی این مقطع خمینی یه دستور عجیب صادر کرد.
اون حکم داد اون دسته از اعضای سازمان مجاهدین خلق، حزب توده و سازمان فدایان خلق ایران که توی زندان جمهوری اسلامی ایرانن، اگر همچنان به موضع قبلی خودشون اصرار دارن و همچنان از سازمانشون دفاع میکنن باید اعدام بشن. این حکم صدای حسین علی منتظری رو در آورد. بعد صدور این حکم یکی از قضات میره بیت منتظری، بهش خبر میده که خمینی گفته مجاهدینی که توی زندان هستن با دستور اکثریت اعدام کنید. منتظری تعجب میکنه و از این تصمیم حسابی ناراحت میشه. سید هادی هاشمی داماد منتظری که نگران بود مبادا منتظری نامه تندی برای خمینی بنویسه یا واکنش تندی نشون بده، به منتظری میگه که این تصمیم امامه و بهتر شما چیزی نگید. منتظری هم جواب میده که یعنی چی؟ خب ما هم تو انقلاب سعیمیم، اگه خلافی بشه به حساب ما هم گذاشته میشه. منتظری بعد استخاره بلافاصله نامه اعتراضی خودشو مینویسه و به بیت خمینی میفرسته. در اون نامه تاکید میکنه مجاهدینی که همین تازگی به ایران حمله کردن و عملیات مرصاد پیش اومد هیچ ربطی به مجاهدینی که از چندین سال قبل توی زندان هستن ندارن و کشتن اونا کار غلطیه. نباید یکی رو به گناه دیگری مجازات کنید. اما خمینی که اون روزا حسابی از پذیرش قطعنامه 598 عصبانی بود و حتی اون رو نوشیدن جام زهر عنوان میکرد، تصمیمش رو برای کشتار زندانی ها گرفته بود. مأموریت اصلی در ماجرای اعدام زندانی ها رو به حسین علی نیری حاکم شهر سپرده بود. منتظری حتی نیری رو دعوت میکنه به خونش و به اون میگه فعلا دست نگه دارید، حداقل الان که محرم و ماه حرامه اعدام ها رو اجرا نکنید. آقای پور محمدی و میاد قاضی ابن حسین علی نیری و اینا رو من احضار کردم، گفتم حالا الان محرمه، تا حالا برپس اعلام کرده یه احترام محرم رو حفظ کنید، افرادم نکوش. بعد اما نیری با همکاری مرتضی اشراقی دادستان انقلاب تهران، سید ابراهیم رئیسی معاون دادستان تهران و مصطفی پور محمدی نماینده وزارت اطلاعات اعدام گسترده زندانیای سیاسی رو اجرا میکنن. این 4 نفر بعدها معروف شدن به اعضای هیئت مرگ و متهم شدن به جنایت علیه بشریت. مرداد و شهریور سال 67 چند هزار نفر از زندانیای سیاسی و عقیدتی محکوم به اعدام دسته جمعی میشن و تو گورای دسته جمعی هم دفن میشن. بعد این مرحله بود که انتقادهای منتظری به خمینی هم صریح‌تر میشه هم عمومی. لزوما همه انتقادها به عملکرد خمینی و بیت اون به صورت خصوصی و نامه‌های محرمانه نبود. منتظری در مصاحبه‌های مطبوعاتی انتقاد میکرد، اونم با ادبیاتی که اصلاً خوشایند خمینی نبود. بهمن سال 67 حدود 5 ماه بعد کشتار گسترده زندانی‌ها، همزمان با دهه فجر و جشن پیروزی انقلاب اسلامی، منتظری متنی رو در اختیار رادیو قرار میده که روز بعد تیتر یک روزنامه اطلاعات هم میشه. مسئولین باید از مرام و مشی که دارن برگردن. مسئولین باید توبه سیاسی کنن. این لفظ توبه سیاسی برای بیت خمینی گرون تموم میشه. برای همین سید احمد خمینی، دومین پسر روح الله خمینی، بلافاصله سید هادی هاشمی داماد منتظری رو صدا میکنه بره پیشش. سید هادی دست راست منتظری و کسی بود که مصاحبه های اونو تنظیم میکرد و هماهنگی دیداراش رو انجام میداد. احمد خمینی سید هادی هاشمی رو سرزنش میکنه که این مصاحبه چیه که از قول منتظری منتشر شده. بهش میگه چرا منتظری رو کنترل نمیکنی؟ سید هادی هم میگه همونقدر که تو روی بابات نفوذ داری و میتونی کنترلش کنی، منم همونقدر نفوذ دارم روی منتظری. این هشدار به سید هادی برای کنترل کردن انتقادهای منتظری قبلا هم داده شده بود. اکبر هاشمی رفسنجانی از سید هادی خواسته بود که حرفها و مصاحبه‌های منتظری رو با اون چک کنه. طبیعتاً منتظری از این ماجرا خبردار شده بود و گفته بود به هاشمی ربطی نداره. خودم میفهمم چی دارم میگم. رابطه خمینی و منتظری کاملا شکراب بود، اما هنوز تحمل میشد. تا اینکه 3 تا از نامه‌های اعتراضی منتظری که به صورت خصوصی برای خمینی نوشته و در اون به اعدام‌ها اعتراض کرده بود، از رادیو BBC خونده شد. این نامه‌ها را ابوالحسن بنی صدر در اختیار رادیو BBC گذاشته بود.
هنوزم معلوم نیست اون نامه‌ها رو چه کسی برای بنی سعد فرستاده بود، اما تو بسته‌ای که نامه‌های منتظری برای بنی سعد فرستاده شده بود یک کاغذ دیگه هم بود. روش نوشته شده بود از این نامه‌ها برای صلاح ایران استفاده کنید. روز 5 فروردین 68 خمینی متن نامه‌ها رو از رادیو شنید. همین کافی بود تا یار دیرین خمینی به مهره سوخته تبدیل بشه. بیت خمینی میگفت نامه از بیت منتظری به بیرون درز کرده. از اون طرف هم بیت منتظری میگفت ما چرا باید نامه محرمانه‌ای که علیه منتظری ازش استفاده شده و باعث عزل اون از قائم مقامی رهبری شده برای رسانه بیگانه بفرستیم؟ در نتیجه افرادی که در بیت خمینی بودن نامه رو برای اون ورابیا فرستادن. انگشت اتهام به سمت سید احمد خمینی بود، کسی که با منتظری اختلاف داشت و گفته میشد که دنبال جانشینی خمینی هم بوده. خلاصه خمینی از پخش شدن نامه‌های انتقادی منتظری تو رادیو BBC خیلی عصبانی میشه. بلافاصله روز بعدش یعنی 6 فروردین 68 یه نامه خیلی تند برای منتظری مینویسه و اون رو از قائم مقامی رهبری عزل میکنه. نامه‌ای که خیلی‌ها معتقدن احمد خمینی نوشته، نه روح الله خمینی. به هر حال نامه با قلم هر کسی که باشه مورد تایید خمینی بوده. خمینی توی این نامه‌ها با ادبیاتی توهین‌آمیز خطاب به منتظری نوشته: روشن شده است که شما این کشور و انقلاب اسلامی عزیز مردم مسلمان ایران را پس از من به دست لیبرال ها و از کانال آنها به منافقین می سپارید. حتی منتظری رو ساده لوح خطاب میکنه و میگه من از اول با انتخاب شما به عنوان قائم مقام رهبر مخالف بودم و جالبتر این که تهدیدش میکنه که اگه این جور کارات رو ادامه بدی مسلماً تکلیف دیگه ای دارم و میدونی که از تکلیف خودم سرپیچی نمی کنم. این یه جور تهدید به قتل یا اعدام منتظری بود. خمینی توی نامش بدون هیچ تردیدی منتظری رو عامل مجاهدین خلق معرفی میکنه و میگه بهتره به گناهات اعتراف کنی. اعترافی که اگه منتظری بهش تن میداد حتما جوخه اعدام سرنوشتش میشد. حتی اون روزا بعضی از طرف بیت خمینی مأموریت گرفتن که منتظری رو وادار به اعتراف کنن. عبدالله نوری مأمور این کار شد. نوری از افراد خیلی نزدیک به سید احمد خمینی بود. یه روزی میره بیت منتظری و بهش میگه اعتراف کن که تحت تأثیر منافقین بودی و برای خمینی بنویس که منافقین توی بیت تو نفوذ داشتن. منتظری به نوری میگه امام از دروغ خوشش میاد؟ نوری جواب میده لابد یه چیزی بوده دیگه. منتظری عصبانی میشه و عبدالله نوری رو فحش‌بارون میکنه و میگه گوه خورده هر کسی میگه منافقین تو خونه من نفوذ کردن و اونا به من خط میدن. بلند شو برو. در حقیقت عبدالله نوری قصد داشت منتظری رو مجبور کنه که توبه نامه بنویسه. همون خواسته‌ای که توی نامه خمینی هم وجود داشت. البته کارنامه اصلاح طلبها توی این ماجرا خیلی سیاهه. توی اسفند 67 مهدی کروبی، حمید حسینی روحانی و سید مهدی امام جمارانی یه نامه سرگشاده در مذمت و سرزنش منتظری می‌نویسن. رفسنجانی که اون موقع رئیس مجلس شورای اسلامی بود این نامه رو توی بولتن مجلس قرار میده، کاری که باعث ناراحتی شدید منتظری میشه. به هاشمی اعتراض میکنه که چرا این نامه موهن رو توی بولتن مجلس درج کردی. به هر حال به نظر میرسید هاشمی رفسنجانی نمیخواست برگ‌های بازیش رو به خاطر یه آدم بازنده خرج کنه. محسن کدیور، اسلام شناس معروف که زمانی جزو شاگردای منتظری بوده، در ماجرای اختلاف خمینی و منتظری و بلاهایی که سر منتظری میاد هاشمی رفسنجانی رو خیلی مقصر میدونه. صراحتاً میگه هاشمی رفسنجانی، موسوی خوئینی ها، اسدالله بیات زنجانی و نجف قلی حبیبی منتظری رو تنها گذاشتن تا به موجودیت خودشون در قدرت لطمه وارد نشه. به اصطلاح امروزی هاشمی رفسنجانی وسط باز بود. نمیخواست به خاطر دفاع از منتظری هزینه بده. در مجموع میشه گفت که توی حذف منتظری و منفور شدن اون توی چشم خمینی 3 نفر سهم مهمی داشتن: عبدالله نوری، اکبر هاشمی رفسنجانی و احمد خمینی. خلاصه که فروردین 68 روزهای پرحاشیه‌ای برای رسانه‌های ایران بود. بعد از نامه 6 فروردین خمینی بلافاصله منتظری روز بعد این نامه رو می‌نویسه و از قائم مقامی رهبری استعفا میکنه. منتظری تاکید میکنه که خود من از اول هم مخالف این قائم مقامی بودم.
و خطاب به خمینی می‌نویسه با توجه به مشکلات زیاد و سنگینی بار مسئولیت همان وقت به مجلس خبرگان نوشتم که تعیین این جانب به مصلحت نبوده است و اکنون نیز عدم آمادگی خود را صریحاً اعلام می‌کنم و از حضرت عالی تقاضا می‌کنم به من اجازه فرمایید همچون گذشته یک طلبه کوچک و حقیر در حوزه علمیه به تدریس و فعالیت‌های علمی و خدمت به اسلام و انقلاب زیر سایه رهبری حکیمانه حضرت عالی اشتغال داشته باشم. خمینی استعفای منتظری رو قبول میکنه و روز بعد یعنی 8 فروردین 68 در جواب براش مینویسه رهبری نظام جمهوری اسلامی کار مشکل و مسئولیت سنگین و خطیری است که تحملی بیش از طاقت شما میخواهد و من از اول هم مخالف بودم، ولی خبرگان به این نتیجه رسیده بودن و من هم نمیخواستم در محدوده قانونی اونا دخالت کنم. از اینکه عدم آمادگی خود را برای پست قائم مقامی رهبری اعلام کردید، پس از قبول صمیمانه از شما تشکر میکنم. خمینی برای چندمین بار پای سید مهدی هاشمی رو به میون میکشه و در همین نامه 8 فروردین 68 مینویسه همه میدانند که شما حاصل عمر من بوده اید و من به شما شدیداً علاقه‌مندم. برای اینکه اشتباهات گذشته تکرار نگردد به شما نصیحت میکنم که بیت خود را از افراد ناصالح پاک نمایید و از رفت آمد مخالفین نظام جلوگیری کنید. من این تذکر را در قضیه مهدی هاشمی هم دادم. بعد از این استعفا یا عزل حسین علی منتظری راهی قم میشه تا به گفته خودش تمرکز کنه روی درس دادن در حوزه و طلبگی. یار و صحابی نزدیک خمینی. منتظری در جوانی هم درس و هم کلاس خمینی در مکتب آیت الله بروجردی بود و بعدها در کلاس اخلاق خمینی شاگرد اون شد. منتظری در سال 40 در تعیین خمینی به عنوان مرجعیت شیعه بعد از مرگ آیت الله بروجردی نقش زیادی داشت. اون در شهریور سال 58 وقتی که رئیس مجلس خبرگان رهبری بود تلاش کرد تا اصل ولایت فقیه در قانون اساسی گنجونده بشه، اصلی که باعث اختیارات خمینی و تثبیت اون در قدرت شد. هرچند بعدها منتظری تاکید کرد که با ولایت مطلقه فقیه مخالفت داره. 3 ماه بعد از قطع رابطه منتظری و خمینی از دنیا رفت. در قم زندگی منتظری وارد دوره تازه‌ای شد، البته همچنان پرفراز و نشیب. گوشه‌نشین نشد. کلاس‌های درسش بین طلاب خیلی طرفدار داشت و گاهی بالای 1000 نفر توی جلساتش شرکت می‌کردند. همچنان زبانش به انتقاد از سیاستمدارها باز می‌شد و به گفته خودش از هیچ کس نمی‌ترسید. برای مقام هیچ وقت فعالیت اینا نکردم، از هیچی هم نمی‌ترسم، از هیچ کس هم الحمدلله نمی‌ترسم. و بچه هایی که مخلص انقلابن خیلیشون اینا باید تو زندان ها باشن، به بهانه های مختلف برایشون پرونده درست بکنن، خیلیشون الان تو زندانن. اون وقت از اون طرف یا آقام در میاد میگه اصلا ما یه دونه زندانی سیاسی در ایران نداریم. آقای بزرگوار، مردم که میدونن یه حرفا رو که میزنن اینا مصرف خارجی داره، میخوان به خارجی ها بگن ما زندان سیاسی نداریم، ولی خودتون که میدونی مردم هم که کار نخوردن، که مردم میدونن که بچه های مخلص انقلاب تحت تعقیبن، خیلیشون زندان میرن. کلاسای درس و جلسات سخنرانی منتظری تبدیل به خطر بزرگی برای جمهوری اسلامی شده بود که دستور حمله به خونه حسینیه شهدا در نزدیکی خونه منتظری رو صادر کردند. حسینیه رو که انقلابیای تندرو بهش میگفتن لونه فساد به یه مخروبه تبدیل کردن. بعدش هم برای همیشه پلم شد. سال 76 حصرش کردن و 10 بهمن 81 حصر شکست. توی این مقطع منتظری محبوب تر از قبل شده بود. قبل رفع حصر رسانه‌های وابسته به حکومت نوشتن که فرزندان منتظری رفتن دادگاه ویژه روحانیت و تقاضای رفع حصر پدرشون رو داشتن. حسین علی منتظری مصاحبه کرد و گفت همه اینا دروغه و همچنان روی عقیده‌ام هستم. همیشه هم دنبال حق بودم و با کسی هم درگیری نداشتم. دایه رهبر شدنم ندارم و مقامات دنیوی رو آریه‌ای میدونم. بعد از رفع حصر خیلی ها اومدن دیدن منتظری.
توی همین دیدارا منتظری دوباره انتقاداتش رو از روند حکومت جمهوری اسلامی از سر گرفت. از آزادی بیان حرف زد و تأکید کرد که منظورمون از آزادی برهنگی و بیبندوباری نیست. منظورمون آزادی بیانه. خبر رفع عصر منتظری تو رسانه‌های خارجی هم انعکاس زیادی داشت. سال 88 برگ آخر از فعالیت‌های حسین علی منتظری بود. بعد از اینکه نتیجه انتخابات دور دهم ریاست جمهوری اعلام و محمود احمدی نژاد برنده انتخابات معرفی شد. میرحسین موسوی و مهدی کروبی، دو کاندید دیگه ریاست جمهوری، حکومت رو متهم به مهندسی انتخابات کردن و نتیجه انتخابات رو مردود دونستن. در حمایت از میرحسین و مهدی کروبی اعتراضات و تجمعات گسترده‌ای در تهران و چند شهر دیگه شکل گرفت. حکومت این تجمعات رو شدیداً سرکوب کرد. حمله گروه‌های وابسته به حکومت به کوی دانشگاه و کشتار تعدادی از دانشجوها اعتراضات رو شعله‌ورتر کرد. حسین علی منتظری این بار هم ساکت ننشست. منتظری در 26 خرداد 1388 یه روز بعد از حمله حکومت به کوی دانشگاه تهران و کشتن تعدادی از دانشجوها در بیانیه‌ای تقلب در انتخابات ریاست جمهوری رو پذیرفت و نوشت: هیچ عقل سلیمی نتایج انتخابات را نمیپذیرد و بر اساس شواهد موثق تغییرات عمده‌ای در آرای مردم داده شده است. منتظری به رفتار خشونت‌آمیز حکومت با مردم از جمله دانشجوها اعتراض کرد و رسما مشروعیت حکومت رو زیر سوال برد. اون در بیانیه‌اش نوشت: بارها تذکر دادم که آرای ملت امانت مردمی و الهی است و حاکمیتی که بر اساس تصرف در آرا باشد هیچ نحو مشروعیت دینی و سیاسی ندارد. منتظری حتی 4 تیر ماه 1388 از مسئولان خواست که از مردم عذرخواهی کنند. اون در این بیانیه نوشت: اینکه عده‌ای نسبت به حکومت خودی بوده و بتوانند دست به هر جنایتی بزنند، به خوابگاه دانشجویان حمله کرده و آنها را مورد ضرب و شتم قرار داده و از طبقه بالا به پایین پرتاب کنند، قتل‌های زنجیره‌ای را انجام دهند و فرهیختگان این مملکت را وحشیانه ترور کنند و از مجازات مصون باشند، با هیچ دین و آیینی سازگار نیست. اوضاع کشور ملتهب بود و اعتراضات ادامه داشت. تعداد زیادی از مسئولین و دانشجوها و فعالان سیاسی بازداشت شدند. اما توی همین بحبوحه خبر مرگ حسین علی منتظری جامعه رو شوکه کرد. 29 آذر ماه 1388 خبر مرگ منتظری منتشر شد. 2 نفر از اعضای خانواده‌اش اعلام کردند که منتظری در خواب فوت کرده، اما همون موقع خیلی ها بی برو برگرد معتقد بودند که مرگ منتظری یه قتل سیاسی و حکومتی و جمهوری اسلامی عامل مرگشه. در این مورد نمیشه نظر قطعی داد. شاید توی آینده نچندان دور حقیقت برملا بشه. منتظری در قم دفن شد. مراسم تشییع منتظری به محل تجمع اعتراضی علیه حکومت تبدیل شد. خیلی از دانشجوها و فعالان سیاسی از شهرهای اطراف راهی قم شدند تا توی این مراسم شرکت کنند. فضا به شدت امنیتی بود و معترضین با دستبندهای سبز که نماد جنبش سبز بود شروع به شعار دادن کردند: روحانی واقعی، منتظری صانعی. این یکی از شعارها بود. با همه این اوصاف عملکرد منتظری درباره قتل‌های گسترده 2 سال اول انقلاب خیلی زیر سواله. همه اونایی که با حکم صادق خلخالی اعدام شدن و همه میگن منتظری تا قبل از اعدام سید مهدی هاشمی برادر دامادش هیچ اعتراضی به اعدام ها نکرده. اما بیت منتظری این حرفا رو رد میکنه و مدعی منتظری همیشه تو نامه‌های محرمانه به خمینی اعتراض میکرده. شاید بشه گفت که حسین علی منتظری فرزند انقلاب بود، اما توسط خود انقلاب بلیده شد. در حوزه سیاسی منتقد بود، طرد شد، حذف شد و به تعبیر برخی به قتل رسید. در حوزه علمی بهترین دوره خودش بود. سواد فقهی بالاش مورد تایید موافق و مخالفشه. تنها مجتهدی که خمینی بعضی فتواهاشو به اون ارجاع میده منتظریه. منتظری جزء معدود مجتهدینیه که به فقه پویا قائل بود. فتواش درباره حق شهروندی بهائی‌ها این رو ثابت میکنه. کسی که در دهه 50 موجب آزار و اذیت بهائی‌ها بود، بعداً عقیده خودش رو عوض کرد و در حمایت از بهائی‌ها فتوا داد.
حرف و حدیث و حاشیه درباره حسین علی منتظری یار غار خمینی که زمانی مخالفینش بهش میگفتن گربه نره زیاده. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.